ضمن عرض تسلیت به مناسبت شهادت قریب به 1000 نفر از هموطنان عزیزمون و همچنین عرض ادب و احترام و خوش آمد خدمت شما و تشکر از اینکه این گفتگو رو پذیرفتید. جناب آقای دکتر، تقریباً تنش‌های بین اسرائیل و ایران تنش‌های بسیار دیرپا و درازدامنه‌ای بوده، ولی در فرایند این تنش‌ها ما به نقطه اوجش رسیدیم و حمله مستقیم اسرائیل به ایران آغاز شد. مسئله اصلی اینه که چرا این تنش‌ها امروز به این نقطه رسید و اسرائیل از حمله به ایران به دنبال چه اهدافی بود؟ بسم الله الرحمن الرحیم. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیه فمنهم من قضی نحبه و منهم من ینتظر و ما بدلوا تبدیلا. در ابتدا عرض سلام و خدا قوت دارم به ملت عزیز و شریف ایران و آرزوی قبولی طاعات و عزاداری‌های یکایک عزیزان رو، محبین اهل بیت رو از خداوند متعال خواستارم. در ابتدا یادی بکنم از شهدا، سرداران شهیدی که یک عمر بیش از 40 سال مداومت و مجاهدت توفیق شهادت پیدا کردند و به خواسته قلبی خودشون رسیدن. یاد کنم که امروز به برکت زحمات اونها و از اون طرف اندیشمندانمون، نخبگانمون در عرصه فناوری و دانش بنیان‌ها، به ویژه در حوزه مربوط به صنعت هسته‌ای و در رأس اون ملت عزیز و شریف ایران که همیشه در صحنه بودند و همیشه ایستادند با مالشون و جانشون و غیرتشون و غیرتمندانه از کشور عزیز ایران دفاع کردند. در همه فراز و نشیب‌ها تقدیر و تشکر کنم و عرض تسلیت و تعزیت داشته باشم به مناسبت عزاداری‌ها، شهادت این عزیزان و امیدوارم که انشالله هر کجا هستیم بتونیم وفادار باشیم به ملت عزیزمون، به ایران عزیزمون. و همینجا هم عرض ادب و احترام ویژه‌ای به فرمانده معظم کل قوا، رهبر معظم انقلاب که با حضورشون، با تصمیمشون، با فرماندهیشون، با رهبریشون این موفقیت بزرگ رو رقم زدن. نکته‌ای که جناب عالی اشاره کردید همینطوره. واقعا بحث ما با رژیم صهیونیستی و به تعبیری با خود آمریکا یک بحث مفصل و دیرینه است. حتی بعضیا اینطوری نگاه میکنن که فکر میکنن مشکل ما با آمریکا از انقلاب اسلامی شروع شده. واقعا تاریخی که نگاه میکنیم، حداقل تو این 100 ساله اخیر تا الان ما نگاه کنیم، همه جا جای پای آمریکا رو که همیشه دنبال بوده با هر حکومت سیاسی ایران رو تضعیف کنه. به چه معنا؟ یا ایران باید قدرت داشته باشه در اختیار و تمشیت امورش با آمریکا باشه، یا هر کجا که ملت مثل صنعت نفت، هر کجا اینها بخوان ملت مستقل باشن، خودشون تصمیم بگیرن، براش فرقی نکرده. من اگه بخوام در بخش اول به این موضوع این حمله بخوام متمرکز بشم که این حمله چطور آغاز شد، به هر حال رژیم صهیونیستی مدت‌ها بود، یعنی سالیان سال بود، به همین خاطری که او نمایندگی میکرد در منطقه و ژاندارم آمریکا بود در منطقه. به هر حال همیشه این تضاد رو در همین باورها، در همین نگاه تاریخی، در همین نگاه ایدئولوژیکی این مخالفت رو همیشه داشته. در دوران نتانیاهو یه مقدار ویژه تر هم شده و حتی من خودم معتقدم که نتانیاهو به عنوان نخست وزیر اونجا موضوع مخالفت با ایران و ایرانی و باورهاشون براش دشمنتر میدونه تا موضوع فلسطین. اون باورش چیه که موضوع فلسطین رو
حل کرده یا داره حل میکنه. الان البته او با دو دولتی هم اونجا مخالفه. دیدید میگه من دولت دومی رو به رسمیت نمیشناسم. اگر میخوان فلسطینیان اینجا باشن، حالا مردم اینجا باشن، یه حکومت داخلی هم داشته باشن، ولی حق دفاع از خودشون ندارن، حق داشتن ارتش ندارن، حق دستگاه‌های امنیتی ندارن. یعنی خلاصه یه شبه دولت تا دولت، اصلا شبه دولت هم نیست، یک کسی که امورات نون آب و زباله‌هاشون رو جمع کنن و اینا، در همین حد. یعنی شأن یک دولت به معنای یک دولت که صاحبان اصلی سرزمینن ندارن. همیشه این اختلاف رو هم نتانیاهو اگر نگاه بکنید، چه او دوره‌ای که تا 2000 از فکر میکنم 96 تا 2000 تو مقطع اومد، بعد که 2 مرتبه اومد به طور مداوم تا الان تقریبا 3-4 دوره هست اینجا هست، با همه رؤسای جمهور آمریکا هم فارغ از این که دموکرات باشن یا جمهوری خواه باشن، یه اختلاف نظرای تو این بحثا شخص نتانیاهو داشت که اون بیشتر به ایران میخواست بپرداخته، اونا به بحث فلسطین. البته مثلا انگار پروژه اصلی سیاسی او ایران ستیزیه. ایران ستیزیه. اونم دلیل داره دیگه، چون احساسش اینه که ایران قوی و یک پارچه با باورهایی که داره، با تمدنی که داره، با تاریخی که داره، خلاصه در مقابل زیاده خواهی ها و باورهایی که اونها دارن، چون اینا به حال یک باورهایی دارن، به حال راهبرد اونها و باورهای اونها که برخواسته از نوع بینش سیاسی و دینی اونها هست. خلاصه موضوع نیل تا فرات رو دارن دنبال میکنن، سرزمین موعود دارن دنبال میکنن و اینها گره خوردن با استکبار، گره خوردن با اونهایی که واقعا خودشون رو در حقیقت از همه بهترون میدونن و فکر میکنن از بقیه جامعه بشری اینها متفاوت ترن. گویا اینکه اصلا اسرائیل بر اساس یه سری انگاره‌های نجات پرستانه شکل گرفته و در حقیقت تو این جنگی هم که آغاز کرد، که بدون شک من اینجا بگم حتما این آغاز جنگ با آمریکا هماهنگ بوده، چون اصلا هیچ حرکتی چه نظامی چه سیاسی چه منطقی چه بین المللی رژیم صهیونیستی بدون هماهنگی آمریکا انجام نمیده. حالا اگه فرصت شد بعد من این رو میگم، یعنی ریشه اصل آمریکاست. ولی در این مقطع اونها به طور روشن 3 تا هدف رو برای خودشون مشخص کردن. این هدف رو که میگم، اینه که رسانه ها میگن، به طور رسمی خود نتانیاهو این رو بیان کرده، حتی در یک ویدئویی این رو پخش کرد، وزیر جنگش این رو گفت، وزیر داراییش این رو گفت. یعنی اینا به دنبال بودن که هم تغییر در واقع نظام سیاسی رو در ایران دنبال بکنن، هم دنبال این بودن که پایه های قدرت ما رو در حوزه هسته‌ای حتما بزنن و این یه پایه قدرت ما بود این کار رو انجام بدن، و هم بحث موشکی ما رو. یعنی در این 3 بخش، یعنی 3 تا هدف جدی اینها بود که اعلام کردن، به طور رسمی گفته شده و حالا حتما منای طرفداراشون، بحثاشون، رسانه هاشون که واقعا امروز بنگاه های رسانه‌ای در دنیا در دست صهیونیستاست و اون چیزی رو که میخوان خلاصه به جامعه با صدای بلند و با حجم متفاوت در روش متفاوتی کار انجام میدن. و به نظر من و نظر خیلی افراد و کسانی که اهل تحلیلن، حالا چه در اندیشکده های آمریکا بگیریم، غرب بگیریم، اروپا، شرق، در همه کجا، اونها هم وقتی نگاه میکنیم در هر 3 هدف اینها ناموفق بودن و نتونستن و اینجایی که ما میگیم در این جنگ 12 روزه رژیم صهیونیستی شکست خورد و دلیلش هم اینه که به هیچ کدوم از اهداف خودش نرسید. البته من اینجا نمیخوام بگم که ما آسیب ندیدیم، نه، جنگ زد و خورده. یعنی شما الان بیش از 1000 شهید رو دادیم
اون هم یه بخش قابل توجهی زن و کودک و کاسب و مردم عادی. ولی پایان این نبرد ما موفقیت‌های بزرگی رو، اول اینکه دشمن رو اجازه ندادیم به هیچ کدوم از هدفش برسه، و دوم یه فرصت بزرگی هم برای ما هم فراهم شد که حالا اگر لازم بود من توضیح. فارغ از این 3 هدف که گویا اهداف راهبردی اسرائیل بود در این جنگ 12 روزه، یعنی مسئله براندازی، مسئله صنعت هسته‌ای و قدرت موشکی ایران، اضافه بر این 3 به نظر میرسه که دلیل و بنیاد درگیری‌های اسرائیل با ایران فقط محدود به این 3 مؤلفه نمیشه. بارها گفته شده که گویا ما هم در منطقه در وضعیتی قرار گرفتیم که انگار گسل‌های ژئوپلیتیک منطقه فعال شده و همچنین مسئله اصلی و در مبنای نگاه اسرائیل گویا فقط مسئله براندازی جمهوری اسلامی نیست، گویا مسئله اصلیش خود ایرانه. این سوال پیش میاد که چرا ایران اینقدر موضوعیت پیدا میکنه و موضوع کینه‌توزی و ستیزه‌جویی قرار میگیره، به این معنا که اصلا نتانیاهو به طور مستقیم پروژه خودش رو و دستاورد سیاسی خودش رو ایران ستیزی میبینه. من میخوام با این جمله بگم، اینطوری بگم، بر فرض که ما هم با رژیم صهیونیستی کاری نداشته باشیم، رژیم صهیونیستی حتما با ما کار داره. ما یعنی کی؟ ما یعنی ایران. ایران. یعنی من میخوام بگم فارغ از این که ما بحث سیاسی و سیاستمون در جمهوری اسلامی بهش توجه بشه که مهمه و اساسی بهش توجه بشه، جغرافیای ایران و موقعیت جغرافیای ایران اون هم بسیار مهم و بلکه مهمتر از بحث حوزه سیاسی ما هم هست و سیاستی ما. یعنی گوییم که اصلا اسرائیل پیش از این که با سیاست ایران مشکل داشته باشه با جغرافیای ایران مشکل داره. بله، چون اینا لازم و ملزوم هم شدن. شما در جنگ جهانی اول دوم ایران اعلام بی‌طرفی کرد. قدرتی که اون روز درگیر بودن کسی این بی‌طرفی رو پذیرفت؟ نه. و در این حال که نظام سیاسیش نظام وابسته بود، مستقل نبود. یعنی چه متحدین و چه متفقین بنا به اندیشه های خودشون، باورهای خودشون، سیاست های خودشون، خاستگاه های خودشون، ایران براشون پل پیروزی بود. یعنی جغرافیای ایران. حالا این جغرافیا با این تاریخ تمدنی بر این اضافه کنین که این مردم با این باورها و با نقشی که اسلام اینجا داره که انسانیت، شرافت، ظلم ستیزی، استقلال، منزلت، معرفت، در کنار او قدرت، ثروت و ظرفیت‌های مادی و معنویی که در این جغرافیا قرار گرفته که واقعا این موقعیت جغرافیایی بسیار حیاتی است. و بعد یک کشور یک دست و یک پارچه، این هم در این جغرافیا اصلا این ایران قابل پذیرفته برای رژیم صهیونیستی که اون باورها رو داره، اون تفکرات داره که به دنبال توسعه فضایی و سرزمینیه و دنبال اون باورهای خودشه، اون هم با حمایت تمام قد آمریکا و غرب. خب طبیعتا ما هم با او کار نداشته باشیم، او با ما کار داره. یعنی پیش از اینکه اصلا سیاست‌های ایران تولید قدرت کنه، داره جغرافیای ایران تولید قدرت کرده. و بعد اینجا این تاریخ با این جغرافیا با این باور یک کشور مستقل قوی در بعد مادی و معنوی. من میخوام بگم که همین حادثه جنگ این رو نشون داد. نگاه کنید، ما حتما تو کشور ما یک اختلاف سلیقه هایی داشتیم، در بعضی زمینه ها بیش از اختلاف سلیقه، حتی در مسائل اصولی هم در بعضی جاها واقعا تفاوت جدی اساسی رویکرد، بعضی وقتا هم واقعا در مبانی، در اصول هم یک اختلافاتی داشتیم. ولی وقتی که
در مقابل یک تهاجم خارجی قرار گرفتیم، اونم یک رژیم مثل رژیم صهیونیستی و در ادامش دخالت و حمله مستقیم آمریکا، این تمدن، این باور، این جغرافیا، این عظمت، این ایران، شما دیدید که همه یک پارچه شدن و دیدیم که همه در کنار و در حلقه مرکزی رهبر معظم انقلاب همه جمع شدن، همه یه حرف زدن و این همون قدرتیه که اونا همیشه ازش نگرانن و دیدیم که مثل باز تاریخمون نگاه کنیم، ما فلات ایران رو شما در گذشته نگاه کنید ببین در شمال تا کجا بودیم، در فلات ایران تقریبا 2 برابر وضعیت فعلیه که الان ایران هست بوده. اینا تو همین 200-300 سال اخیر در جنگ‌های مختلف، در ضعف‌های نظام سیاسی که آخرینش سال 1352 بوده بحرین، شما نگاه کنید همه رو واگذار کردن در نظام سیاسی مختلف، ولی شما بودید ملت ایران همیشه در مقابل اینها بحث داشتن. اینجا نظام سیاسی بود و نشون داد که امام رضوان الله تعالی علیه در دوران خودشون در این جنگی که اون موقع واقعا تنها رژیم بعث نبود، صدام نبود، همه دیدیم که شرق و غرب بودن اومدن. یعنی ما در جبهه طراحی‌ها، تانک‌ها و توپای شوروی سابق رو، اتحاد جماهیر شوروی رو دیدیم، طراحی‌ها رو اونا رو دیدیم، مستشار اونا رو دیدیم، پول آمریکا رو دیدیم، وابستگان آمریکا در منطقه و میراژهای فرانسه رو دیدیم و ارتش‌های کشورهای متعدد رو. در همونجا هم دیدیم که ولایت فقیه و ولی فقیه و این نظام سیاسی از کیان وطن و اسلام در مقابل دشمن خارجی دفاع کردن. و من یادمه که الان من این روزا دیدم این کلیپ هم اومد، مقام معظم رهبری اون موقع نماینده امام بودن در شورای عالی دفاع، همون ماهای اول جنگ در جبهه، در حمله رژیم بعثی با حمایت شرق و غرب. همونجا یک سوالی ازشون کردن، گفتن که در میدان جنگ با لباس نظامی سوال کردن در رابطه با خب جنگ ما اسلامیه یا برای وطن، برای میهنه. ایشون فرمودن ما برای اسلام می‌جنگیم یا برای ایران؟ برای اسلام می‌جنگیم یا برای ایران و برای وطن. فرمودن که اصلا این سوال درست نیست، اصلا اینجا اسلام و وطن بر هم منطبقه، اینا لازم و ملزوم همن، اینا ظرف و مظروف همن. و واقعا اینجا نشون داد که این نوع باور، این نظام سیاسی، این جمهوری اسلامی از همه تاریخ تمدنی و فرهنگ ایرانی که همیشه موحد بودن در مقابل دشمن خارجی دفاع کردن. یکی از اصلی‌ترین پرسش‌هایی که وجود داره ناظر به این مسئله است که آیا ایران نسبت به حمله اسرائیل غافلگیر شد یا خیر؟ این حادثه‌ای که اون شب اتفاق افتاد حادثه خیلی عظیم و بزرگی بود. یعنی شب اول. شب اول. یعنی شما نگاه کنید توی 2 ساعت اول، حد اکثر 2 ساعت و نیم، 2 تا اتفاق افتاد. من نمیخوام بگم ما غافلگیر شدیم در اصل جنگ، نه. شهید سلامی اون شب در اتاق فرماندهیش بود، شهید حاجی زاده در پست فرماندهیش بود، در اتاق فرماندهیش بود. حتی اگر شهید سلامی توی اتاقش نشسته بود، تو سنگر فرماندهیش نبود، ولی شهید حاجی زاده تو سنگر فرماندهیش بود. یعنی پیش بینی پذیر بود برای ما. پس اینا میدونستن که دشمن امشب فردا شب احتمال این حسنی، مخصوصا این هفته اخیر معلوم بود که یه اتفاقاتی داره اینجا میفته. به نظر ما در اصل که این جنگ اتفاق میافتاد و در آستانه این بود غافلگیر نشدیم. به نظر ضربه اول بخش قابل توجهش اصلا ضربه تروریستی بود، یعنی ترور بود در اصل جنگ. هم ترور بود هم جنگ. نگاه کنیم، میخوام بگم اون چیزی که غافلگیری بود شیوه عملیاتی بود که
رژیم صهیونیستی انجام داد و این فقط این خصلت این رژیم صهیونیستیه. و یعنی در اصلش کسی تردیدی نداشت. یعنی این ذاتاً تروریسته، یعنی ذاتاً این خلاصه اون اهداف خودش رو آدمایی که در این مسیر هست میخوان کشور بشن، میخوان فرد بشن، میخوان گروه بشن، میخوان سازمان بشن، اون خلاصه دست به جنایت میزنه. هیچ محدودیت نه مسائل انسانی رو میفهمه، نه قوانین بین المللی میفهمه، هیچ خط قرمزی برای اون نداره. این در اساسا اسرائیل ارتش تروره. نگاه کنید این کارش شروع کرد، چه کار کرد؟ اول ما در نحوه عملیاتی که انجام داد غافلگیر شدیم به نظرم. یعنی آمد فرماندهان ما رو زد در همون لحظه اول، یعنی همون حدود ساعت 3 که شروع کرد. با چی شروع کرد؟ با زدن فرماندهان. یعنی رئیس ستاد ما رو زد، فرمانده قرارگاه خاتم رو زد، فرمانده هوافضا رو زد، فرمانده سپاه رو زد و تو یه رده‌های دیگه هم زد، دانشمندای ما رو زد. همه یه اتفاق اینجا افتاد و ما در این بخش در حقیقت من رو تعبیرم یه مغزای ما رو که طراحی کرده بودن و این طراحی ها رو اینا بود فرماندهی میکردن، اینا رو زد. دوم چشم ما رو هم زد. یعنی با امکانات F-35 ها، F-16 ها، F-15 ها و موشک‌های کروز و موشک‌های متعددی که موشک‌های بالستیکی و کروزی که هواپرتابن، یعنی از هواپیما اینا رو پرتاب میکنه و با دسترسی که اطلاعاتی که از شنودا، از ماهواره، از بخش‌های مختلف و حتما از نفوذی‌هایی که داره، اینجا نوع عملیات و مانوری که انجام داد غافلگیر شدیم به نظرم. و من اینجا میخوام بگم که واقعا یه شوک به همه وارد شد، اینو بپذیریم. ولی ما اینجا فرمانده معظم کل قوا رو، مقام معظم رهبری رو منحصر به فردترین کسی بود که نیروی مسلح رو در اولویت اول تونست در چند ساعت از این شوک بیاره بیرون. یعنی با انتصاب این افراد، یعنی بلافاصله تمام این افراد تو همون 3-4 ساعت اول منصوب شدن. فکر نکنین این انتصاب دادن یک حکم به یک فرد توی رادیو بخونن، او برای اطلاع مردم بود. ما 2 مرتبه فرمانده کل قوا رو مثل سال 59 در اتاق جنگ دوران دفاع مقدس در اهواز، فرمانده کل قوا رو در فرماندهی دیدیم، حکم داد، فرمانده ها را آورد حضوری، توجیه، فرمان و در میدان. و شما دیدید با این ضربه‌ای که ما خوردیم، چه در حوزه راداریمون و چه در حوزه مغزی گفتن حذف فرماندهان، واقعا فرماندهان لایق از همون نسل، با همون تربیت، با همون سابقه، من اینا رو میشناسم، به میدان آمدن و توی 17-18 ساعت بعد ما قریب به 150 موشک و 350 پهپاد رو در جمعه شب به سمت دشمن پرتاب کردیم. این قدرت نظامی بود، یه حرکت ما بود و تونستیم این کار رو در حقیقت انجام بدیم. و هر روز اسرائیل گویا این پیش بینی نمی‌شد که به این سرعت ایران بازیابی کنه. اصلا اون فکر می‌کرد، اصلا نگاه کن، میگم احساس می‌کرد مغز ما رو زده. احساسش بود که رادارا یعنی چشم ما رو هم زده. و اصلا فکر می‌کرد بعدم اگه یادتون باشه یک ویدیو هم داد با مردم، ما خلاصه کار ما رو تموم کردیم، حالا شمایی که ببینید تو خیابون. این همون نگاه غلط، این که مقام معظم رهبری بارها گفته که آمریکایی‌ها، رژیم صهیونیستی، دستگاه محاسباتیشون نسبت به مردم ایران، نسبت به ایرانی، نسبت به باورهای ایرانی، به فرهنگ ایرانی، اینا این ملت رو نشناختن. این که من اون روز گفتم ما سر تعظیم در مقابل این مردم که اینقدر موقعیت شناسن، زمان شناسن، شناخت دارن، تحلیل دقیق دارن، سر به زنگاه ها میان، گله گذاری گله مندیشو میزنن. این البته بدون شک
مسئولیت ما مسئولین رو چند برابر میکنه. این ما هستیم که مکلفیم این لطف الهی رو، این معرفت و شناخت مردم رو حفظ کنیم. خدایی نکرده نگاه یک بار مصرفی بهش نداشته باشیم. مسئولیت ما رو، دین ما رو نسبت به اینها بیشتر. این شد نقطه قوت ما. اونا این رو نقطه ضعف میدیدن. لذا از اینکه از من میپرسین میگم چه هدفی داشت، میگم اون 3 تا هدف، لذا نه به اون اهدافش رسید و ما از این طرف هم این مزیت هم پیدا کردیم. چه مزیتی؟ انسجام اجتماعی به طور کامل. شما نگاه کنید چه ایرانی‌های داخل کشور، چه ایرانی‌های خارج از کشور، واقعاً ملت از خودشون حرکت‌هایی نشون دادن که در جنگ شناختی از موشک‌های خیبر و فتاح اثرگذارتر در این عرصه بودن. ارزشش بیشتر بود. یه مسئله رو شما اشاره کردید و در این روزها بسیار هم شنیده میشه، مبنی بر این که اسرائیل به اهداف سگانه مد نظرش دست پیدا نکرد، یعنی مسئله براندازی، صنعت هسته‌ای ایران و قدرت موشک ایران. خب بدیهیه مسئله براندازی دلیل اصلیش که توفیق پیدا نکرد این بود که مردم در پشتوانه ایران قرار گرفتند بار دیگر و پشتوانه نظام. ولی آیا ارزیابی دقیق‌تری دارید یا شواهدی رو در اختیار دارید که بتونیم نشان بدیم که چرا اسرائیل ناظر به صنعت هسته‌ای و قدرت موشکی هم توفیقی پیدا نکرد؟ نگاه کنید، من در توضیحات به این موضوع تاکید داشتم، الانم باز تاکیدم اینه که اون اهدافی که این 3 تا اهدافی که میگم دنبال بود که عناصر قدرت رو در ایران از بین ببره، به همون نگاهی که ایران رو دشمن شماره‌ای که خودش میدونه. یعنی وقتی ما میگیم او به دنبال این بود که براندازی کنه، تنها براندازی نبود، براندازی که حتما او کشور ایران رو تجزیه شده میخواد. ایران یک پارچه با این جغرافیا همیشه برای او تهدیده و ایران و ملت ایران خوب فهمیدن. یعنی به عبارتی میدونست که جمهوری اسلامی امروز پاسدار ایرانه. پاسدار ایرانه و این یک پارچگی، یعنی هم براندازی میخواست که ثمرش تجزیه بشه. همون اتفاقاتی که الان در سوریه رقم زده، همون اتفاقاتی که دنبال میکنه در بقیه کشورها انجام بده. یه بحث دیگه هم به هر حال موشکی ما مهمترین قدرت ماست. اون میخواست که همین الان در مذاکراتی که همیشه از گذشته دور مذاکرات با آمریکا دنبال میشد، همیشه 3 تا موضوع رو در دستور برجام داشتن. میگفتن هسته‌ای، موشکی، منطقه. و ما هیچ موقع حاضر نشدیم سر اینا صحبت کنیم. فقط در حوزه هسته‌ای اون هم ما میگفتیم که ما در چارچوبه MPT و آژانس دنبال میکنیم. ما عضو MPT هستیم. شما نمیتونید بیش از اون ما بگید شما غنیسازی نداشته باش. خب MPT اجازه ما غنیسازی داشته باشیم و ما همیشه به مردم دنیا، به سازمان‌های بین المللی، به دوستانمون، به همه گفتیم که ما هرگز به دنبال سلاح هسته‌ای نیستیم، ولی غنیسازی حق ماست و غنیسازی ثمره فعالیت علمی. چرا او فکر میکنه با زدن اندیشمندای ما میتونه غنیسازی رو در کشور از بین ببره. با این غنیسازی قدرت علمی این کشوره، این فرهنگ این کشوره، این در واقع این جامعه ماست، این توان علمی ماست. این با بوم نمیتونه از بین ببریش، با حذف افراد نمیتونه از بین ببری. از قضا هر چی تو اینا رو شهید کنی اینجا کثرت بیشتری پیدا میکنه. در حوزه موشکی هم که ما هیچ موقع اونجا باش عرضه مذاکره نداریم، الان باش عرضه مذاکره نداریم، حتما خط قرمز ماست. مثل بحث مربوط به غنیسازی اونم تو چارچوب. ما در حوزه موشکی اون با او حرکتایی که انجام داد میخواست این قدرت موشکی ما رو از بین ببره. ما قادر شدیم در همون شب اول 150 تا شلیک انجام بدیم. این مرتب، چون قدرت هوایی او قوی، آمریکا پشتشه. به اضافه که نگاه کنین آسمان عراق در اختیار آمریکایی است، آسمان سوریه در اختیار خود رژیم صهیونیستیه. یعنی هیچ محدودیتی در آسمان ها میاد و اون همه امکانات و تجهیزاتی هم که داره
یعنی تا لب مرز ما هیچ مانعی نیست و از همه امکانات هم استفاده میکنه و از هیچ کس هم اجازه نمیگیره از دولتی که از این مسیر بیاد. این اون کاری که میگم رژیم صهیونیستی دنبال گسترش سرزمینیش هم هست، یعنی هوا سرزمین رو میخواد این گسترش دنبال کنه، هیچ قانون بین المللی نمیدونه. خب ما در موشکی واقعا پاسخ جدی بهش دادیم. دیدین که جایی میگفتن که خلاصه اینا موشک نیست، اینا نمیدونم دقت ندارن، اینا همینطور مثل آب گرم کنه میزنن. تو عملیات وعده صادقه یک از این حرفا زدن. دیده که چه حرفا زدم؟ شما دیدید که ما اولا این قدرت آتش تو شب اول با اون قدرت انجام دادیم. هر روزم توی 12 روز گذشت با همه که پهپاده اینا می اومدن، پهپاده که شلیک موشک داشتن، پهپاده که اطلاعات جمع میکردن، هواپیمایی که می اومدن و واقعا تک تک این سکوهای ما رو به دنبال زدن بودن. ولی ما هم در حوزه دفاع هوایی برای ارزم به حضور شما حوزه آفندمون در موشک ها و هم نوع مانور ما، من میخوام بگم اینجا که ما میگم پیروزی، نه تنها که دشمن به هدفاش نرسید، ما هدفهای نظامی هم بر دشمن تحمیل کردیم و پیروز شدیم. آسمان رژیم صهیونیستی دست ما بود، زمین رژیم صهیونیستی دست ما بود. ما از شمال تا جنوب، از شرق تا غرب، مراکز تحقیقاتیش، مراکز نظامیش، فرودگاهاش، مراکز ارزم به حضور شما موساد اطلاعات عملیاتی، جاهای مهمی که اقتصادیه که اینها رو دنبال میکرد، صنایعی که اینها رو دنبال میکرد، ما اینا رو نقطه زنی زدیم و هر روزم دقیق تر زدیم. یعنی به من نقطه‌ای نبود در اسرائیل که ما اراده بکنیم و دستمون بهش نرسه. نگاه کنید دکترین نظامی رژیم صهیونیستی همیشه یه حرفی میزد، چرا تاباوری اجتماعی اونجا تموم شد؟ چون اونا دیدن که ما دقیق میزنیم. میگفت امن‌ترین نقطه در دنیا برای زندگی کردن اینجاست. همه رو دعوت میکرد، میگفت این سرزمین موعوده، اینجا امن‌ترین نقطه است و حرفش این بود که این گنبد آهنین اجازه هیچ گونه بمبی و موشکی در این سرزمین فرود نخواهد آمد، الا ای که از قبلش یا در مقصد یا در مبدأ او رو منهدمش میکنه. مبدأ یعنی زمان شلیک، مقصد وقتی که وارد آسمان بشه، قبل از که وارد آسمان ما بشه این رو ما در فضا منهدمش میکنیم. میخواد موشک باشه، میخواد اینا. ولی اینجا نتونست. نه تنها که نتونست، ما اینقدر کار رو دقیق انجام دادیم، این موشک ها اینقدر قدرت ما رو بالا برد. من به شما بگم به حال ما تست موشک ها رو داشتیم دیگه، ما یه وقتی تو کویر خودمون اینا رو تست میکردیم دیگه. من به شما میخوام بگم ما یه اتوبان شهید همت باز کرده بودیم از ایران به رژیم صهیونیستی. مرتب این اتوبان این موشک ها میرفتن و او واقعا قدرت زدنش. ما روز داشتیم، ساعتی داشتیم که یک دونه موشک زدیم. حالا اونا یه وقتی میگفتن اینا راداری ما رو گیج کردن، این کارا کردن، خب طراحی ماست. ولی ما وقتی هم رسید که یک دونه موشک شلیک کردیم، این یک دونه موشک به حساس ترین جا خورد و بیشترین تلفات تو همو بیر و صبر رو با یک موشک ما تو یک مرحله روز 7 یا 8 بود زدیمش. یعنی ما نگاه کنید، میخوام این رو بگم، ما یه تست موشکی برای طراحی آینده انجام دادیم. یعنی هدفها معلوم، نقشه معلوم، موشکا معلوم، نقطه رو میزدیم. من میگم این جنگ در حقیقت به قول ما حالا بگیم مشهدی‌ها سابقه رزمندگی یک قلقگیری خیلی خوبی کردیم. هم کاربرد موشکا، هم زدن موشکا، هم چگونه رادارای اینا رو ارزم به حضور شما بزنیم، چگونه خلاصه سیستم پدافندی زانو بزنه و ناعلاج و ناگزیر بشه. به حال اونا تلاش کردن و جنگ رو متوقف کردن و ما گفتیم حمله اول رو شما انجام دادید. وقتی اونا اعلام کردن ما توقف کردیم، ما گفتیم آخرین موشک‌ها رو ما باید بزنیم و زدیم. این قدرت موشکی ما بود، این ظرفیت موشکی ما بود و تا روز آخر هر روز اونا آسیب پذیرتر شدن. لذا پس ما نه تنها که اونا به اهدافشون نرسیدن، ما
با قدرت نظامیمون تاباوری شویم که شما نگاه کنید دولتی که جعلی باشه، سرزمینی که غصبی بشه و مردمی که وارداتی باشن، مردمی که وارداتی باشن، نتیجهش اینه دیگه. شما نگاه کنید، بله او آمد مردم ما رو اینجا زد، دیدین در تجریش چیکار کرد، در نقاط اینا مردم رو زدن. بله خب بخشی از مردم ما تهران ترک کردن، کجا رفتن؟ رفتن به شهر خودشون. اونا کجا میرن؟ بود برگردن به کشور خودشون. پس اینا در تاباوری اجتماعی، یعنی اینا واقعا همشون نه ملتن، نه سرزمینن، نه دولتن، یعنی اینها این جنگ نشون داد. اینم به شما بگم واقعا اگر رژیم صهیونیستی به عنوان رژیم صهیونیستی خودش باشه، در بعد نظامی یک هفته تاب مقاومت در مقابل جمهوری اسلامی نداره. یعنی بدون پشتوانه آمریکا. بدون پشتوانه آمریکا. آمریکا در همه زمینه‌ها پشت اونه. یعنی ما در حقیقت با یک ناتو، با یک غرب، با فرماندهی آمریکا و به نیابتش رژیم صهیونیستی داره می‌جنگیم. یکی از پرسش‌هایی هم که بعضاً مطرح شد در همین روزها این بود که خب آمریکا که همیشه نقش پشتیبانی رو داشته از اسرائیل، ولی چرا در این 12 روز یک گام پیش آمد و از پشتیبانی تبدیل شد به مشارکت؟ یعنی اون مشخصاً در حمله به تأسیسات هسته‌ای ایران مشارکت کرد با اسرائیل. اسرائیل یعنی آمریکا، یعنی فرزند ناخلف آمریکا، یعنی ایالت 51 آمریکا. این روشن باشه که اینا. خب او اولا دید که در یعنی این جنگ دوگانگی وجود نیست. نداره. اصلا او داره هدایتش میکنه، او داره فرماندهی میکنه. این هیچ موقع نباید از این موضوع غافل بشیم، اشتباه نکنیم. نکته دوم، واقعا توی این جنگ این رژیم صهیونیستی الان یه قریب 80 سال از عمرش داره میگذره، 70 خورده سال، نزدیک 80 سال. هیچ موقع رژیم صهیونیستی از همون 1944-45 که دیگه شکل گرفته اومده اینجا ایستاده و خلاصه انگلیسی و آمریکایی‌ها و صهیونیست‌ها اینجا رو پایه‌گذاری کردن و شکلش دادن به این شکلی که الان وجود داره، هیچ موقع چنین آتشی بر خودش ندیده. هیچ موقع. نه در جنگ‌هایی که بین عرب و اسرائیل بود تو دهه 60 میلادی و تو دهه 70 میلادی، نه در اتفاقات. اولین باره که اینا جنگ رو به معنای جنگ دیدن و زیر دست پای ما اینا له شدن. آمریکا آمد که هم این زیر دست پا درش بیاره و هم در حقیقت اومد که او اهدافش مخصوصا تو بحث هسته‌ای دید توان اون نیست، خودش اومد مستقیم، یعنی ناگزیر شد که بیاد و چهره واقعی خودش آمریکا نشون میده. حالا آمریکا از کجا اومد؟ این صداقت آمریکایی رو هم بشناسیم که وقتی میگیم صداقت آمریکایی یعنی چی؟ یه وقتی ما تو شهرداری تهران یه تابلو میزدیم صداقت آمریکایی، میگفتن آقا یه حرف یعنی چی شما میزدید؟ مثلا نمیزدید گفتگوها پیش بره. و یه وقتی هم حضرت آقا فرمودن حواستون به آمریکا باشه، این دست مخملی که میه زیر چدانیه. نگاه کنید این توی مذاکرات ما روز یک شنبه دور ششم بود، پنجشنبه شب یعنی صبح جمعه در حینی که ما یک شنبه دور ششم بود آمریکا به ما حمله کرد. بعد میگه اسرائیل حمله کرده. بعد خودش وسطش اومد روز 10 11 اومد در روز آخر خودش هم وارد شد و مستقیم این کار کرد. البته ما هم به عنوان جمهوری اسلامی هم پاسخ آمریکا رو دادیم و مرکز فرماندهی ارتش آمریکا رو در جنوب غرب آسیا که در بخشی از قطر مستقر بود ما با 14 تا موشک مورد هدف قرار دادیم، پاسخ او رو هم دادیم. همون شب پاسخ رژیم صهیونیستی هم مثل هر روز و هر شب دیگه این کار رو هم اونجا انجام دادیم. دو تا تعبیر در فرمایشات شما واسه من محل توجه بود. یکی این که فرمودید ایران اسرائیل رو تبدیل به آزمایشگاه موشکی خودش کرد و ما بسیاری از تست های موشکی که تا پیش از این در موقعیت های غیر عملیاتی داشتیم انجام میدادیم امروز در میدان جنگ انجام دادیم. خب این خیلی دستاورد بزرگیه واسه
قدرت موشکی ایران. و دومین نکته‌ای که محل توجه بود اینه که در موارد قبلی و جنگ‌های قبلی که اسرائیل آغاز می‌کرد و انواع جنگ افروزی‌هایی که در منطقه شروع کرد، هیچگاه ناامنی رو به درون اسرائیل نکشانده بود. ولی این بار ارتش اسرائیل با جنگ افروزیش نسبت به ایران ناامنی رو وارد اسرائیل کرد. یعنی دکترین دفاعیش و امنیتیش و اطلاعاتیش شکست خورد. دیگه نمیتونه به سرمایه گذارا اینا عواید و دستاوردهای این شکست دشمنه. دیگه نمیتونه بگه این سرزمین امنیه که بیان سرمایه گذاری کنید. اقتصاد او از توریسته. دیگه نمیتونه بگه اینجا امنه. یعنی نگاه کنید تمام طراحی های این 70-80 ساله اینها در مبانیشون به هم خورد. یعنی هم امنیت سرمایه گذاری به ویژه هم توریست، بله، هم گردشگری و هم توسعه و هم آسیب پذیری نظامی. یه تعبیر دیگه هم گاهی اوقات گفته میشد که در جنگ‌های قبلی به ویژه در طول همین نزدیک به 2 سال بعد از 7 اکتبر این اسرائیل که معمولاً از یک کشوری از یک منطقه ویرانه میسازه و این ویرانه رو به دیگران نشان میده. این بار ایران بود که از نقاطی از اسرائیل ویرانه ساخت و به جهان نشان داد. اینا کاملا مؤید همین فرمایش شماست که در بسیاری از موارد ما تونستیم نحوی موازنه رو برقرار بکنیم. اینا همین پیروزی است که من بهش اشاره کردم. نگاه کنید اینا واقعیت‌هایی است. یعنی هم ساختاری او فرو ریخت. یعنی نگاه کنید دیگه شما مطمئن باشید دعوت میکرد دیگران رو که بیاین به اینجا. من اشاره کردم دیگه اینا دیگه ملت که اونجا نشدن. این با این وعده هایی که ما امنیت داریم، ما اقتصاد داریم، ما فناوری داریم، اینها همه رو آورد اونجا. ولی این جنگی که شروع کرد و مطمئن بود که پیروز این میدانه و هرگز چنین اتفاقی براش نمیفته، لذا اینجا بود گفتم نه به اون 3 تا هدف رسید و این دستاوردارم برای ما داشت. الان شما مطمئن باشید دیگه من بعد از این مهاجرت عکس خواهد شد در رژیم صهیونیستی. دیگه از اسرائیل برمیگردن به کشوراشون. همین که روزهای آخر جنگ هم موج شکل بله اونجا بسته بود، فرودگاه بسته، شما دیدید با کشتی رفت آمد می‌کردن. اینا اون اساسی ضربه هایی است که در این جنگ خورده. اینا همیشه ویرانه‌های اینا واقعا مردم غزه رو مظلوم گیر آورده بودن، این گونه میزدن و اینها رو داغون میکردن و او ویرانه ها رو آباد. ولی این تصاویری که از جنگ نشون داده شد همینطور که اشاره کردید، تخریب هایی که اونجا دیدن و اتفاقاتی که اونجا دیدن به نظر من کاملا موضوعات رو متفاوت کرده بود. یه مسئله دیگه ای که محل پرسش قرار گرفت در طول این روزها دلیل پیشنهاد آتش‌بس از جانب اسرائیل بود که از جانب آمریکا هم پیگیری شد و در نهایت با موافقت ایران روبرو شد. سوال اصلی این بود که اسرائیل چرا اصلا جنگی رو که آغاز کرد و حتما محاسباتی واسه اون جنگ در نظر گرفته بود، چرا بعد از 12 روز منتهی به پیشنهاد آتش‌بس شد؟ خب به خاطر همین موفقیتی که من گفتم، یک به اهدافش نرسید، از اون طرف هم ما اون تسلطی که بر هوا و زمین اونجا پیدا کرد، موشک‌هایی که ما اونجا زدیم و شما اگر اونا یه وقتی میگفتن که ما 70% موشک‌ها رو قبلی که برسن میزنیم یا پهپادا رو مثلا میزنیم، ولی شما نگاه کنید بعد 12 روز جنگ در اینجا ما در وعده صادقه 1 و 2 یه پارتی 2 پارتی تو یه شب میزدیم. جنگ بی معنا نبود، پاسخ یه حرکت رو اونا یه حرکت دادن ما پاسخ میدادیم. اینجا متوالیاً ای که گفتم ما قلق گیری کردیم، تجربه کردیم، میدان واقعی بود، ما هر روز خودمون رو بهینه میکردیم، حالا به قول دوستان خودمون رو آپگرید میکردیم و طراحی اینطوری انجام میدادیم. ما بیش از 90% موشکامون روزهای آخر همه به هدف خودش میرسید. اون نمونهش هم گفتم. و بعد ما منهای مراکز نظامی رو زدیم، پدافنداش از کار افتاد. حالا اونا واقعا مرکز مطالعات امنیت ملی خود رژیم صهیونیستی تعداد مجروحینش رو 3520 تا اعلام کرده، خودشون اعلام کردن. بعد میان میگن کشته با 28 نفره.
شما دیگه دروغ رو نگاه کنید، شما از هر جامعه آماری و نظامی سوال بکنید به ازای تعداد مجروحین یک استانداردی از کشته ها هم داره. چند به چند؟ تقریبا اونجا مثلا 6 7 نسبت به اون تعداد افرادی که هستش، یعنی 3520 تا حداقل 500 تا کشته داره. الان شما ماشین تصادف میکنن مثلا معلومه اگه 100 تا مجروح میدی 10 تا فوتی هم داره. اینا یه استانداردی داره، کاملا هم علمی است. یعنی ما میخوایم بگیم اینا در همه ابعاد دچار این آسیب شدن، یعنی هم در توسعه و رشد متوقفن، هم در حوزه تاکتیک و تکنیک تو اینجا کم آوردن، هم در رسیدن به اهدافشون. در ارزیابی جنگ اضافه بر این که هزینه هایی رو ایران و اسرائیل به همدیگه تحمیل کردن، خسارت هایی به بار آمد، تلفاتی رو گرفت، پیامدهایی هم برای اسرائیل داشت که اینا به منزله دستاوردهای راهبردی و گفتمانی ایران میتونه تلقی بشه، از جمله در دیپلماسی عمومی و نوع تصویری که اسرائیل تلاش کرده بود در منطقه در طول این سالها از خودش شکل بده. ارزیابی شما از این دو مسئله چیه؟ یعنی ایران چه اثری گذاشت در تصویر اسرائیل در منطقه و در جهان؟ نگون دستاوردها اگه من بخوام بهش اشاره کنم، یه دستاورد مهمش در داخل کشور خودمون این انسجامی که واقعا پیدا شد من توضیح دادم. یعنی امروز دیگه هسته سخت جمهوری اسلامی 90 میلیون نفره. این مهمه برای ما. یعنی این دستگاه محاسباتی غلط دشمن، عدو سبب خیر شود اگر خدا خواهد، و واقعا اخلاص این مردم، غیرت این مردم، مظلومیت این مردم در کنار اقتدارشون و بعد اون محبتی که به هم داشتن. مثلا این روزا خیلی اتفاقات بزرگ در اینجا افتاد و همه اینا واقعا تو یک شب، یعنی یک مصداق عینی و من یتق الله یجعل له مخرجا و یرزقه من حیث لا یحتسب اینجا بود. خدا این تحول قلبی رو ایجاد کرد، همه ملت با هم منسجم شدن. خب این سرمایه بزرگیه. این تنها برای جامعه ایرانی نبود، این اتفاق در امت اسلامی هم افتاد. تنها در امت اسلامی نبود، این اتفاق در جامعه بشری هم افتاد، یعنی در دانشگاه‌های آمریکایی هم افتاد. ایرانی عزیز ما که تو آمریکا بود، تو کانادا بود، توی غرب بود، در میدان آمد و پرچم ایران گرفت در مقابل اون وطن فروشایی که خلاصه وطن فروشی میکردن که بسیار محدود بودن، خاک تو صورت اونا پاشیدن، با غیرت ایستادن. خب این فرصت فراهم شد. شما نگاه کنید شیخ الازهر از ایران دفاع میکنه، امام جماعت مسجد الحرام خوشحال و از ایران دفاع میکنه. مراجع شیعه رو دیدیم چه در ایران و چه در عراق، در جای دیگه. ما یک بار دیگه مثل حکم تنباکو رو دیدیم. و یا اخوان در مصر. بله، اخوان در مصر. نگاه کنید ما علمای اهل سنتمون رو دیدیم، همه اومدن اینجا. خب اینا آورده است. حالا شما برید نگاه کنین اون بحث در حقیقت آهنگ بوم بوم تلاویو، نگاه کنید 1 میلیارد بیننده داشته باشه. ما کی در ایران میتونستیم چنین کار رسانه‌ای انجام بدیم، چنین دیپلماسی عمومی رو شکل بدیم؟ و بعد شما نگاه کنید اینه که حرف از آزادی میزنن، حرف از اینا میزنن، ببینید چه برخورد با اینا کردن. کسی که عرضم به حضور شما سرود درست میکرد، موسیقی درست میکرد، دفاع میکرد، اون ایرانی که در خارج کشور، در داخل کشور، حالا این ظرفیت‌ها رو بعد اگه حوزه اجتماعی لازم بشه بعد من توضیح بدم. شما نگاه کنید خواننده‌ای که شعار مرگ بر ارتش اسرائیل رو داد
و بعد اون ادامه برنامهش میخواست بره آمریکا، ممنوع الورودش کردن. یا ممنوعیت هایی که در انگلستان اعمال شد انجام شد براش. نگاه کنید، پس همه اینها ظرفیت ها و دستاوردهایی که در حقیقت برای ایران ما بوده. پس نگاه کنید، ایران تنها نیست، این سرمایه بزرگیه که هم سرمایه ملی، هم سرمایه منطقه‌ای، هم سرمایه جهانی. هر انسانی که در مقابل ظلم ایستاد، هر انسانی که در مقابل وحشیگری رژیم صهیونیستی مخالف بود، به این میدان آمد. اینها اون سرمایه هایی است که برای این جنگ برای ما یه پیروزی های بزرگ و ماندگار و سرمایه های معنوی است. و من همیشه این نکته هم فکر می‌کنم بگم که بعضا تو جامعه این بحث هم مطرحه که همین بحث گفتگوها و مذاکره آیا با آمریکا هست نیست. من خواهشم اینه که مردم عزیز ما، جوانای ما به این موضوع خوب دقت داشته باشیم. یه وقت خب ما بحث این گونه بود که خب چرا با آمریکا مذاکره نمی‌کنید؟ چرا صحبت نمی‌کنید؟ به حال شما نگاه کنید، به حال در برجام یک توافقی شد دیگه، با دولت آمریکا امضا شد. فارغ از خوب بودن، بد بودن، ضعیف بودن، به حال هر چیزی محاسنی داره، معایبی داره، من اصلا وارد اوش نمیخوام بشم. ولی همین ترامپ 2016 که اومد چیکار کرد؟ پاره کرد، ریخت، رفت. ما اومدیم در این نوبت دوم 2 مرتبه با اینا گفتگو کردیم. دور ششم بود اشاره کردم. اینا وسط مذاکره اسرائیل حمله کرد. آمریکا که نمیتونه بگه او حمله کرده به من ربطی نداره. اصلا من این همه توضیح دادیم، اسرائیل بدون اجازه آمریکا کار نمیکنه. کما که بعد خودش هم اومد توی عملیات شریک شد، خودش هم مستقیم حمله کرد، بعد خودش هم او رو متوقفش کرد. خب این که وقتی ما حرف از صداقت آمریکایی میزنیم، این حرف ما معنی که حرف نزنیم نیست. خوب دقت بکنید، چون ما معتقدیم خلاصه دیپلماسی هم خودش یک روش مبارزه است. همینطور که موشک ما هم یک روش مبارزه است، چون ما با دشمن طرفیم. اعتماد به دشمن ناشیگری است، ولی به معنی که صحبت نکنیم نیست. ولی بدونید، نگاه کنیم تو برجام صحبت کردیم، پارش کردن. الان هم اگر بحث گفتگو هست، این رو بدونیم. مقام معظم رهبری فرمودن همینطور که ما جنگ تحمیلی رو نمیپذیریم، صلح تحمیلی رو نمیپذیریم. ولی ما الان چرا ملت ما همه اومدن، چرا دنیا امروز همه هست و همه حمایت میکنن که من توضیح دادم، مال اونه که اگر کسی حرف حساب داشته باشه و نخواد گفتگو و مذاکره رو بگه، مذاکره اینه که من میگم برو این کارا رو بکن، به این میگه مذاکره. خب که مذاکره نیست، یک جانبه گراییه. خب ما حتما این رو قبول نداریم. این رو باید بهش توجه داشته باشیم، بفهمیم. ولی من خیلی وقت سال قبل این موضوع گفتم که ما مذاکره را هم یک روش مبارزه میدونیم، به خاطر که به دنیا نشون بدیم آمریکا اهل صلح نیست، اهل مذاکره نیست. هر کجا منافع یک طرفش برقرار بشه او را قبول داره. نه به قوانین بین‌المللی معتقده، نه بوی از انسانیت و شرف برده، نه متعهد به چی، فقط متعهد به خواسته های یک طرفه خودشه با هر کسی. و اگر این بار ما وارد مذاکره بشیم، با چه موضوعی وارد مذاکره میشیم؟ طبیعتا اونا باز حتما با ما بحث هسته‌ای هست. در بحث هسته‌ای مواضع ما روشنه. ما غنیسازی حق ماست، نه که بگیم خط قرمز ما، اورتر از خط قرمز ما. بابا این مصوبه ایمپیتی تو آژانس و همه کشورها حق دارن غنیسازی کنن تو این بخش. اون موقع غنیسازی نکن. خب معنی نداره. از قضا الان اگه بحث مذاکره است، اول به طور روشن بود آمریکایی‌ها جواب بدن ما پشت میز مذاکره بودیم، چرا شما ما حمله کردید؟ اول بیاین گارانتی کنید که این کارو نمی‌کنید. اول بیاین دستور بحثمون این باشه که خسارتی که به ما دادید، تجاوز کردید، خلاف همه آیین‌ها، خسارت ما رو بدید. اگه راست میگید
بله حالا ممکنه موضوعات دیگه باشه ولی اول اینا بود روشن بشه. لذا اینجاست که من معتقدم از مذاکرات حداقلش اینه که ما نیازمنده که یک پاسخ منطقی به افکار عمومی دنیا بدیم لازمه. ممکنه اینا بگن که خب فلانی خب 2 مرتبه این کار انجام میده، چرا پس همه مردم و دنیا امروز ما رو تحسین میکنن و میگن حق با شماست و اونا رو محکوم میکنن؟ الا اونهایی که دیدین که صدر اعظم آلمان اخیراً گفت اسرائیل مال اینه که همه کارهای کثیف غرب رو انجام بده. خب پس معلومه این زبالدون اینجاست همه کارهای کثیف بود انجام بده. ما با اینا طرفیم. ولی وجدان بشری همه کشورها که تابع اون نیستن. حالا به تعبیر حوزه بین الملل کشورهای جنوب همه یک پارچه اومدن، همه حمایت میکنن. پس اینجاست که من میگم ضرورت داره گفتگو هم بکنیم ولی دلیل نداره که حرف زور اونا رو بپذیریم. بنا نیست که باج بدیم، بنا نیست که او چیزی که حق ماست و خط قرمز ماست هرچی او خواست ما مذاکره کنیم. نکته دیگه ای که مهمه اونجا باید 2 چیز رو مشخص کنن. ما در مذاکره 1 امنیت باثبات در منطقه، 2 انتفاع اقتصادی جمهوری اسلامی. به چه معنا؟ به معنایی که هر تحریمی، هر تصمیمی که آمریکا گرفته میخواد اسمش بذاره حقوق بشر، میخواد بذاره تروریستی، میخواد بذاره نمیدونم هسته‌ای، هر چی از هر نقابی میخواد بذاره، ما اونا رو همه اونا رو باید رفع کنه به این معنا که ما انتفاع اقتصادی به معنای رشد اقتصادی پیدا کنیم. ما بتونیم تجارت آزاد دنیا مثل بقیه انجام بدیم. بانک مرکزی ما، نفت ما، ظرفیت ما، اقتصاد ما اگه بحث که اینها موضوعات راهبردی ما که تو اون مذاکره میگن اگه میخواد ادامه پیدا کنه سر چی میخواد ادامه پیدا کنه، چه دیدگاهی راهبردی دارین، دیدگاه راهبردی ماست. لذا اینجاست که من معتقدم ما در یک شرایطی هستیم که دستاوردهای بزرگی رو به دست آوردیم. البته گفتم حتما ما خسارت‌های مادی دیدیم، خسارت معنوی دیدیم، عزیزان شهدای عزیز و بزرگی رو از دست دادیم ولی درس‌های بزرگی هم گرفتیم. ما خیلی از نقاط، من به شما گفتم ما اگر صدها موشکم تو مانور میزدیم و تست میکردیم هیچ وقت به قابلیت امروز نمیرسیدیم که تو این 12 روز جنگ یه اندوخته است که هیچ وقت ما به دست نمی آوردیم به هیچ قیمتی با هیچ پولی. که تازه فرصت بینسازی صنعت موشکی ماست در همه ابعاد، یعنی اون عناصر قدرتی خودمون رو محکم کنیم. ولی خود آتش‌بس گویا نشونه همینه که به موازنه رسید دوباره. بله. در قدرت شلیک. اصلا شما تردید نکنید اگر اونا میتونستن ادامه بدن لحظه متوقف نمیشدن، کارشو تموم میکردن. اینا نتونستن و موندن. اینجاست که ما میگیم پیروزیم. من حتی به دستاوردهای تکنیکی و نظامیشم اشاره کردم، به دستاوردهای معنوی و اجتماعیشم و قدرت نرمشم اشاره کردم. دستاوردهایی که برای ایران داشت. بعضی اوقات وقتی که مقابله با رژیم صهیونیستی پیش میاد خیلی تو ذهنشون اینه، من تو این جامعه اینا رو میشنوم، دوستان بعضا تو همین هیئت‌های شبا میایم دوستان صحبت میکنن، خیلی ساده و روون اینو میگن آقای قالیباف خب وقتی که ما اینا رو زدیم، این قدرت داشتیم، تاباوری اون رو تموم شد، خب این موشک‌ها رو اینقدر ادامه میدادیم تا او رو شکستش بدیم. چه تو ذهنشه؟ تو ذهنشه که احساس میکنه با قدرت نظامی میتونیم رژیم صهیونیستی رو نابودش کنیم و ساقطش کنیم. صرفاً با قدرت. اینو داره میگه بزن تا تموم بشه. من معتقدم که حتما همه قدرت نظامی و قدرت سخت نیست. ظرفیت‌های دیگه هم وجود داره که میتونه اونها رو سر جای خودشون بنشونشون. یعنی باید اون روز رو ببینن که همه اتفاقاتی که دستاورد این جنگ بود
چطور امروز داره طرفدار ایرانی رو و طرفدار فلسطینی رو آمریکایی که اونجا هست از دانشگاه کلمبیا میندازش بیرون و اخراجش میکنه. این اتفاق باید بدونه اگر این مسیر ظلم رو پیش ببره، ماهیت آمریکا این گونه پیش بره، اگر دست رژیم صهیونیستی رو بگذاره، اینها از این مسیر در کنار، اگر اونا بخوان کار سخت نظامی بس دفعه بکنن، هم این پاسخ محکمی است، هم مهمترین نگاه راهبردی ده که همه امت اسلامی، جامعه بشری در مقابل اینا میسته. اینا نمیتونن در مقابل اراده ملت ها و جوامع بشری و مردم مقاومت کنن. این نگاه راهبردی، چون ما بر اساس ما که اصلا دنبال کشورگشایی نیستیم، دنبال جنایت نیستیم، دنبال جنگ نیستیم. این ظرفیت هایی که وجود داره. این مردم با این نگاه راهبردی، این هسته های مردمی از هر دینی، از هر مذهبی در مقابل ظلم میستن. هر کی در مقابل ظلم ایستاد، در مقابل رفتارهای شیطانی ایستاد، از هر دین مذهبی باشه، ما او رو مجاهد میدونیمش، ما او رو یه انسان شریف میدونیمش، ما او رو یه انسان با غیرت میدونیمش. خب او انسان با این نگاه بعد رو اقتصاد اثر نمیذاره، رو انرژی اثر نمیذاره؟ حتما اثر میگذاره. بعد ما حتما کشورهای منطقه، ما به عنوان ایران، به عنوان یک کشور قدرتمند اینجا، نمیشه که در بحث مربوط به ما ناامنی ها مال ما، امنیت مال رژیم صهیونیستی و مال آمریکا، یا هزینه‌های تامین امنیت مال ما، منافع تامین امنیت مال دیگر، مال آمریکا. خب که اصلا شدنی نیست، اصلا این بحث نیست. به این موضوع هم حتما باید بهش توجه داشته باشیم. یکی دیگه از مسائلی که خیلی بسامد پیدا کرد در طول این دوره و شما هم الان در خلال فرمایشاتون یکی دو بار اشاره کردید، مسئله انسجام اجتماعی و همبستگی ملی که در بین ایرانیان شکل گرفت. سوال اصلی اینه که اون انسجام از نظر شما به چه نحو شکل گرفت و امروز چطور میتونیم همچنان اون انسجام رو باقی نگاه داریم؟ خب سوالی که اشاره کردید سوال خیلی مهمیه. من فکر میکنم بزرگتر از هر دستاوردی در این جنگ 12 روزه این سوال بود که جناب عالی مطرح کردید. اونم واقعا به نظر من نقش مردم بود که چگونه اینا اومدن به میدان. اگر بخوام خیلی شفاف، صریح و روشن بهش اشاره کنم، همون نکته بود که در وسط صحبت اشاره کردم که امروز در مقابل این تجاوز و برای فروپاشی ایران و تجزیه ایران و براندازی ایران بدانن که هسته سخت این نظام 90 میلیون نفرن، همه یک پارچه. اینها بدونن که امروز همه ایرانی ها تقسیم شدن به دوتا، وطن دوست، وطن فروش. و ما وطن و اسلام رو همونطور گفتم منطبق با هم میتونیم. یعنی این مهمترین دستاورد بوده که مردم ما اینگونه در میدان اومدن. ممکنه سلایق متفاوت باشه. شما نگاه کنید از آقای چاوشی تا آقای محمود کریمی، از علما مراجع نگاه کنید، مراجع شیعه تا علمای اهل سنت، چه اونهایی که در داخلن چه اونهایی که در خارج کشور هستن. اینها ظرفیت کشور ماست. شما نگاه کنید امروز مبنای قضاوت کردن مردم ما اینه، معروف شده دیگه، ایران چک. نگاه کن کی با ایرانه کی با ایران نیست. امروز شما نگاه کنید کسانی که خارج از کشور بودن،
ممکنه ما قبول نداشته باشیم، یه اختلافاتی هم با هم داشته باشیم، بعضا اختلافات هم مبنایی باشه، ولی شما نگاه کنید همون کسی که خودش با ایران اینترنشنال مصاحبه میکرد نشست گفت هیچ کس نباید دیگه با اون مصاحبه کنه، به مردم گفتن، به همه گفتن. این یعنی این در واقع مهمترین کار و مهمترین دستاوردی که الان وجود داره و اینا. شما ایران اینترنشنال بعد از این 12 روز تبدیل شد به اسرائیل اینترنشنال. بله، شما نگاه کنید این دستاورد بزرگه. شما افراد و عزیزان رو نگاه کردید که شاید مثلا هیچ وقت به تلویزیون نمی اومدن یا دعوتشون نمی کردن، هرچی میخوادشون. مثلا شما افرادی مثل آقای شمس الواعظین رو ببینید، یعنی نگاه کنید ورزشکار. شما اصلا من سوال واقعا همون سحرگاه روز اول جمعه که والیبالیستای ما مسابقه داشتن رفتن تو میدان، تو همون لحظات اول اینا با سلام نظامی و ایران رفتن توی میدان، کی به اینا گفته بود؟ یعنی فکر نکنیم که یک کسی اومده گفته آقاش، نه، این درونشون، وجودشون، اون چیزی که عنصر اصلی اون امتیاز راهبردی ما در مقابل دشمنانه، همه اومدن. همین نامه اخیری که 450 نفر بیشتر داخل و خارج امضا کردن برای دفاع از ایران، چیزی که از غذا اسرائیل فاقدشه. ملت شما نگاه کنید رپرهای ایرانی ممکنه خیلی حرف باشه، ولی شما نگاه کنید امروز رپرهای ایرانی واسطادن، همه رپرهای اونور رو خلاصه در دفاع از ایران از میدون خارج کردن. شما چطوری میتونید اینا رو بیاری تو میدون؟ و این ظرفیتایی بود که بود. امروز شما نگاه کنید حتی یک بی‌حجاب، این حرف شهید سلیمانی که میگفت این دختر بی‌حجابم دختر منه، مصداقش اینجا دیدیم که یه دختر بی‌حجابم با یک استوری گذاشتن از پرچم ایران دفاع کرد از وطن، دفاع کرد از ایران. من بارها و بارها با همین دوستانی که تو این مرحله شهید شدن، مثل شهید باقری، مثل شهید مهرابی، شهید رشید، شهید کاظمی و شهید ربانی، همه شهدا، همیشه حرفی بود، مخصوصا با حاج قاسم، مخصوصا با شهید کاظمی، بحثمون اینا بود. واقعا بیش از 20 سال بحثمون اینا بودا که آیا اگر 2 مرتبه تجاوز اتفاق بیفته، سال 59 تکرار بشه، آیا این جوانای امروز مثل سال 59 2 مرتبه به میدان میان؟ تردید داشتیم. باور کنید تو همه حوادثی که در مدافعین حرم پیش اومد، با حاج قاسم گفتم حاج قاسم نگاه کن، این جوونا اومدن الان رفتن، پس جوونا میان. باز بحث میکردیم، گفتم آره جوونا میان، ولی همشون نمیان، یه عده میان. به نوعی باز همون هسته سخت کوچیکش میکردیم، گفتیم نه همه نیستن، به قول ما تکی توکی میان، یه جمع محدودی میان. با توجه که باورمون این بود همون روز هم که ما در دور از وطن بودیم برای امنیت ملی و وطن تلاش میکردیم. حالا جای بحثش اینجا نیست، ولی امروز میگم شهید کاظمی، شهید باقری، ای کاش بودید و میدیدید که همه ایران همه به پا خواستن، محکمتر از سال 59 که همه غرب و شرق به سردمداری حزب بعث به ما حمله کرد. جوانای دهه 80 ما محکمتر از جوانای دهه 40 که ما جزو اونا بودیم در دفاع مقدس اومدیم، اینا مردانه تر، پاکارتر و صمیمیتر پای کار اومدن. پس ایران زنده هست، بندگی و مردانگی تاریخ این کشور، فرهنگ این کشور
باور این کشوره. درود میفرستم به شرف این مردم، به گذشت این مردم، به مردانگی این مردم، به غیرت این مردم، به محبت این مردم. وقتی یه نانوا رو میبینیم پای تنور، برادر شهید شده، میگی برو، میگه نه، مردم نون میخوان. وقتی که یه بچه میاد تو صف بنزین به مردم، تازه او کسی تو صف بنزینه بهش شربت میده و عرضم بزرگ شما آب سرد بهش میده، او کسی میگه برق کمتر مصرف. نگاه کنید همه اون برادری، اون اخوت، اون متانت، تو چه سلیقه‌ای داری، تو چه مذهبی داری، اینا مهم نیست. مهم در یک کلام وطن و اسلام که بر هم منطبقن و بشریت و مقابله با زور و ظلم و جور، در مقابلش این غیرت ایرانی، این همت اسلامی ایستادن. من فکر میکنم هیچ پیروزی و هیچ بزرگتری نیست. امروز دیدیم که از فرماندهی کل قوا در سال 59 در اتاق جنگ بود، همه منتقدین ایشون، مخالفین ایشون، همه گرد ولی فقیه جمع شدند و او هم این گونه حکیمانه و شجاعانه و شهادت طلبانه در میدان فرماندهی کرد تا اون کودک و اون مادری که باردار بود و مظلومانه به شهادت رسید. قدری ملت رو بدونیم، قدری ارزش رو بدونیم، سر تعظیم پیش اینا فرود میاریم و بهشون عرض میکنیم با همه وجودمون راه این شهدا رو، راه این مردم رو و این یک پارچگی رو حفظ خواهیم کرد و با افتخار فدای چنین ملتی میشیم و جانمون رو برای این وطن و این ملت و این فرهنگ انشالله میدیم و از خدا میخوایم که عاقبت بخیر باشه انشالله. خیلی متشکرم آقای دکتر از اینکه وقت گذاشتید و این گفتگو صورت گرفت. خیلی ممنون، متشکرم.